فوتبال اینا این نیست. فوتبال آمریکایی چیز دیگه. نقطه مشترک فوتبال، فرهنگ و سینماست. خانم ها، آقایان، شنوندگان و بینندگان عزیز، مجری برنامه سروناز. بچه ها سلام، به اپیزود ویژه Welcome to Wrexham خوش اومدین. سلام بچه ها، منم میدونید که داداششم و به قسمت ویژه همین چیزی که سرماز گفت خیلی خوش اومدین. قبل از اینکه شروع بکنیم یه تشکر بابت کامنت هایی که همیشه دریافت میکنیم و چقدر میچسبه و اینکه یه هشدار اسپویل نمیکنیم سرعتی بده که بریم شروع بکنیم. بچه ها ما اینجا هیچی رو لو نمیدیم، خیالتون راحت باشه. شروع کنیم؟ شروع کنیم. خب خیلی سریع شروع کردیم. بوزو هم خیلی سریع کارش تموم شد با ما. ترک زمین کرد. خب مستندی که این هفته قرار راجعش حرف بزنی چیه؟ بچه مستند این هفته اسمش Welcome to Wrexham که یک مستند آمریکاییه. 2 فصل تا حالا ازش بیرون اومده و فصل 3 هم چیزی حدود 3 هفته بیشتر نمونده که بیرون بیاد. اما در مورد چیه؟ در مورد یک تیم به اسم رکسم، یک تیم فوتبال بهتر بگم به اسم رکسم و ماجراهایی که پیرامون این تیم فوتباله. به طور مثال خریدش توسط 2 ستاره هالیوودی، راین رینولدز و راب مکلهنی. که ما از کجا میشناسیم دومی رو؟ از کجا یعنی خواستم میشناسیم؟ بگم که منم یه وقتایی چیزایی میدونم. As it's always sunny in Philadelphia. آفرین. راین رینولدز هم که معرف حضورتون هست. خب پس در واقع این برنامه‌ای که این هفته بهش میپردازیم نقطه مشترک فوتبال، فرهنگ و سینماست. جمله سنگینی گفتم دوباره. خب توضیحات بیشتر نمیخوای بدی؟ میخوام بدم. خب بچه ها بذارین از اینجا شروع کنم که سپتامبر سال 2020 راب و راین اعلام کردن که قصد دارن یک تیم فوتبال خریداری کنن. یک تیمی رو انتخاب کردن که مستقر در شهر رکسم ولز هم چسبیده به انگلستانه و دارای قدیمی ترین زمین فوتبال بین المللی دنیاست. قدیمی ترین زمین فوتبال بین المللی یعنی چی دقیقا؟ یعنی جزو استادیوم های فوتبالی که بازی های بین المللی توش می شده گویا این قدیمی ترین است. خیلی سابقه داره. خب اما این تیمو میخرم. تازه اعلام کرد. اعلام کردن. درست. داستان خریدنشون خودش مفصله. این که اصلا راب و راین از کجا همدیگر رو میشناختن، کی مخ کی رو زده، چی جوری راضی کردن اون کسایی رو که الان صاحب تیمن به اینا بفروشن. من نمیتونم لو بدم، ما قول دادیم که همه چی رو لو ندیم. اما میخوام بگم نهایتا این خریداری انجام میشه. مبلغش رو لطف کنین حدس بزنین. مبلغش نمیدونی. صدای فن مغزم داره میاد. ناقابل. یعنی اگر من دستام میکردم تو جیبم به راحتی خریده بودم 2 میلیون دلار. خیلی هم گرون نیست. یه خیلی گرون نبوده. نه جالب. شاید یه ذره در مورد تاریخچه این تیم اگر حرف بزنیم معلوم بشه چرا خیلی هم گرون نبوده. ببینین ما اصولا ماها میدونیم این مستند چون مستند آمریکاییه و خیلی مخاطب آمریکایی داره که آشنا با فوتبال نیستن، خیلی بیشتر براشون توضیح میدم، ولی برای ماها دیگه راحته. توی انگلستان ما لیگ های مختلف داریم، کما اینکه توی کشورهای مختلف هم همینه. بالاترین و خفنترین لیگ اسمش چیه؟ از من میپرسی یا بچه؟ از تو میپرسم. بچه هم اگه بلدن همزمان پریمیر لیگ. آفرین. پریمیر لیگ رو داریم اون بالای بالا، بعدش چمپیونشیپ لیگه، بعدش لیگ 1، بعدش لیگ 2. این میشن لیگای اصلی، لیگای به درد بخور، لیگای حرفه‌ای و پولساز. خب رکسم کجا قرار داره؟ تو کدوم یک از این لیگا؟
اگه هنر کرده باشه احتمالاً لیگ 2. نه دیگه پایین این لیگه. پایین تره. یه لیگ دیگه یه زیر اینا به اسم درسته. لیگ نشنال، یعنی لیگ ملی مثلا. متوجه شدم چرا با قیمت 2 میلیون دلار بود یا پوند بود؟ دلار بود. خب این تیم 15 سال توی این لیگ گیر کرده. بالا اومدن خیلی سخته. پایان هر سیزن، هر فصل، تیم‌های برتر هر لیگ پروموشن میگیرن، ارتقا پیدا میکنن. بله. و اونایی که پایین ترین بودن تو لیگ خودشون متاسفانه همچین شوت میشن به دسته پایینی. مثل بازی مارپله میمونه یه جورایی. اون بیشتر بر مبنای شانس و تاسته. اینجا دیگه باید سعی کنی خوب بازی کنی و آره. البته که شانس هم همچنان تو زمین دخیل هست. بله. اما میخوام بگم که شما تصور کن چقدر مهمه بالا رفتن از این پله ها و این لیگ ها. یه مثال بزنم دست همه میاد. درآمد متوسط یک بازیکن در سال 2021 میلادی توی پریمیر لیگ در یک سال 3.5 میلیون پوند بوده. خب من فکر کنم واقعا جوابو گرفتیم دیگه. یعنی هر بازیکن هر سال میتونه یه دونه از این تیم‌ها بخره. آفرین. خب اما توی نشنال لیگ درآمد یک سال متوسط البته بازیکن در سال 2021 چقدر بوده؟ 39,000 پوند. شما تفاوتو داری؟ بله. واقعا فاحشه. خیلی فاحشه. خب حالا بگم که اصلا چجوری خریدن؟ این فکر از کجا آمد؟ به کجا رفت؟ چی میشه؟ مثلا یه آدمی یه جا نشسته یه دفعه تصمیم میگیره یک تیم فوتبالی بخره اونور کره زمین. اینجوری که به نظر میاد همه اینا زیر سر راب بوده. باز خودش نشسته بوده، از قدیم خیلی اهل ورزش بوده و فوتبال آمریکایی خیلی دوست داشته و باز خودش تصمیم میگیره که یه روزی وقت شده دیگه باید یک تیم فوتبالی بخره. منتها نگاه میکنه میبینه که مثل که به اندازه کافی بودجه نداره. پولی که داره در میاره آره خیلی زیاده، ولی در واقع پولی که از راه تلویزیون به دست میاد. شنیدن داستان خریدنش از زبان خودش خیلی جالبه. میگه پیش خودم نشستم فکر کردم من پولم کافی نیست. من نیاز به پول یک کسی دارم که پول فیلم به همراه خودش داشته باشه. نه تنها ستاره سینما باشه که اصلا سوپر استار باشه، حتی پولایی داشته باشه که از بیزنس‌های دیگه‌ای هم به دست آورده. نهایتاً راین رینولدز رو انتخاب میکنه و جالبه که تا قبل از این ماجرا این دوتا اصلا همدیگر رو از نزدیک ندیده بودن. چی میشه من مثلا یه روز بیام به یه نفر بگم بیا آقا پول بده با هم تیم فوتبال بخریم، من نشناخته قبول کنه؟ رو همین حساب نشناخته اگر میخوان حکومچی‌هرم بخرن من از الان آفر رو میذارم. دست شما درد نکنه. برامون کامنت بذارن این با این. یه همکاری هم داشته به اسم آقای هامفری که نویسنده بوده توی یه شویی که با هم کار میکردن. هامفری هم خیلی خوشش میمده توی این وقتای فراغتش و اینا فوتبال تماشا میکرده. خلاصه من نمیدونم این به اون گفته اون به این گفته، مغزاشون رو ریختن وسط. خلاصه خریدن هامفری هم فرستادن ولز که بشه نماینده راب و راین اونجا حضور داشته باشه ببینید چه خبره دیگه. حالا جالبش اینه که تجربه در مورد نگهداری یک تیم، مدیریت یک تیم صفر ندارن که میبینی درک مثلا آفساید هم براشون سخته، چون اصلا فوتبال اینا این نیست، فوتبال آمریکایی چیز دیگری. ببین یه خورده یاد تد لاسو که ما قبلا بهش اشاره کردیم، فکر می‌کنم اولین قسمت حکم چیه، یه مقدار یاد اون منو انداخت. آره حق دارم یاد اون بیفتم. خیلی ها رو یاد اون بیندازه. اونم به خاطر اینکه یک شباهتایی داره. یک مربی، اون البته در جایگاه مربی از دل آمریکا میاد، یه دفعه یک تیم فوتبال انگلیسی رو بهش میدن و میگن بساز و اداره کن و همون. ببین خوب شد گفتی این مستند از نظر مثبت بودن، حس خوب دادن، واقعا این تد لاسوه. بعد جالبه بازیگر تد لاسو رو یادت میاد؟ کدومشون؟ اصلیه دیگه. بله یادمه. آقای که سیبیل داشت. بله. جیسن سودیکس. اون رو هم تو این برنامه میبینی. یه جاهایی میاد یه فوتبالی تماشا میکنه. اصلا آدمای معروف یه جاهایی میان تو استادیوما. اصلا یه چیز عجیبیه ها. خیلی پدیده سینما رو به فوتبال خودت گفتی دیگه اینجوری ربط دادن. خیلی عجیبه. بله.
حالا یه سوال اصلا، هدفشون چی بوده از این حرکت؟ کسب سود مالی و خیلی سوال خوبی پرسیدی. یکی از سوالهای اصلی که آخه اینا وقتی که رفتن تو اون جلسه اینترنتی هم بوده، هنوز زمان کرونا بوده، یه وضعیتی تو اون جلسه که میخواستن خودشون رو اثبات کنن، بگن آقا ما برای چی اومدیم. چون همون اول که خبرش اومد خیلی گفتن شوخیه، جوکه بابا ولمون کن، آخه به تو چه ربطی داره؟ یکیشون کانادایی، یکیشون آمریکایی. این سوالو یادم ازشون پرسیدن که آقا پس هدفتون چیه؟ اومدین پول به جیب بزنین؟ اوکی بیزنس دیگه، خیلی قراره بیان به خاطر نفع مالی، ولی اگه سر 1 سال دیدی در نمیاره، میخوای با این تیم ما چیکار کنی؟ چون کسایی که تو اون جلسه بودن فنایی بودن که عاشقانه این تیم رو دوست داشتن. مردم شهر رکسم عاشقانه سال هاست که تیمشون رو دوست دارن، علیرغم این که این تیم نتونسته از اون لیگ بیاد بیرون از نشنال لیگ. سوال خیلی درستیه. مسلماً یک مقداری هر کسی به فکر پولسازیه، مگه میتونه غیر از این باشه؟ اما آیا فقط همینه؟ آیا میتونی مثلا پول بسازی ولی در کنارش کارهای خوبی هم بکنی؟ که ما توی این مستند، طی این مستند همینجوری که زمان پیش میره میبینیم که وقتی شروع میکنن این تیم رو دوباره احیا کردن، جان دوباره بهش بخشیدن، انگار به این شهر دارن امید تزریق میکنن و اصلا دیدنش خیلی لذت بخشه. چون ما تو طی این مستند توی اپیزودهای مختلف فقط از راب و رایان نمیبینیم. آره اولش هستن خیلی محکم، جاهای دیگه هستن، میخوام بگم که فکر نکنین فقط اولشه، ما تو اولش خب فقط اینان، ولی شروع میکنیم کم کم آشنا شدن با طرفدارای مختلف این تیم، با آدمایی که به صورت داوطلب 24 دارن کار میکنن برای این تیم، واقعا تیمشون رو دوست دارن. شروع میکنیم بازیکن‌ها رو شناختن، کسایی که تو اون حوالی بیزنس دارن رو شناختن. اصلا یک مستند عجیب غریبیه و میبینی که امید داره تزریق میشه توی جون این شهر. مستندشی که جالبه، امیدی هم که تزریق میشه توی مردم اون منطقه جالبه. حالا ما باید یه نشستی با کارشناسان عزیز فوتبال بذاریم ببینیم که آیا موافق تزریق پول سینما توی فوتبال هستن یا نه. حالا این بعدن توی برنامه فوتبالی میتونیم بهش بپردازیم، چرا پول فوتبال وارد سینما نمی کنیم. اونم یه مسئله است. سنگین بود. آره. خب بیشتر برامون بگو. اشاره کردی به بیزینس های اون دور، فکر میکنم استادیوم رکسم، و میدونم که تو یه سری هم اونجا زدی. ببین اینجوری بهت بگم که اصلا باز کنم اینجا، بذار باز کنم دیگه. اینجا باز نکنی کجا باز کنی؟ بخواستم دیرتر باز کنم، بذار باز کنم. نگاه کن، چیزی که آخر سر میخواستم بگم یه ذره‌اش اول بگم، اونم اینه که کسی که این مستند رو ببینه خیلی سختشه که طرفدار این تیم فوتبال نشه، طرفدار راب راین و هامفری نشه، طرفدار مردم این شهر نشه. خب میبینین دیگه شدم دیگه، طرفدارشون شدم، در حدی که وقتی فهمیدم که در حوالی ما، حالا که میگم حوالی نه که 5 دقیقه یا حقیقتا 1 ساعت و نیم راه بود، رفت 1 ساعت و نیم برگشت 3 ساعت، خیلی زیاد راه بود. الان که دارم فکر میکنم حدود 250 کیلومتر مسیر رفتیم که برای اولین بار من برم توی استادیوم بشینم فوتبال تماشا کنم و تیم محبوبم رو طرفداری کنم. من خودم فکر نمی‌کردم هیچ وقت یه همچی کاری بخوام بکنم. موفق شدی راب و رایانم ببینی؟ نه خیلی، حتی توییت هم زدم که آیا بچه‌ها قراره امروز اینجا باشین، جوابم هم ندادن متاسفانه، ولی خب نبودنم. درسته، ولی من یه سوال دیگه پرسیدم ازت. من راجع به استادیوم رکسم پرسیدم. آره خب بذار بگم دیگه، بذار بگم. بعد به بهونه این که من میخوام برم بلیطامو از خود اینجا بردارم از شهر رکسم، چیزی حدود فکر کنم 400 کیلومتر هم رانندگی کردم تا شهر رکسم در کشور ولز که برم حضوری بلیطای فوتبالمو در واقع بردارم، که به نظر خیلی کار احمقانه ای میاد، ولی خب فکر میکنم صرفا بهونه ای بود که برم از نزدیک استادیوم رو ببینم
و پاب و هتل د ترف. پاب و رستورانیه که دقیقاً چسبیده به استادیوم اصلی رکسم و اونجا بود که حالا آقای کارگردان این همه داستان گفتم که این سوالش رو جواب بدم که بله، وین یک آقای نازنین و عزیزیه که صاحب این هتل و رستورانه و بنده افتخار داشتم باشون آشنا بشم. راب و رایان نبودن ولی وین که بود اونجا. Ready? Yeah. Hi, Wayne here from the Turf. Like and subscribe here. خب تو این پاب The Turf فقط وین رو دیدین یا چیز البته اون ماگی که اونجاست هم از اونجا اومده، درسته؟ از همونجا اومده. آخه کسی که این مستند رو ببینه متوجه میشه که جای جای اون پاب یه نکته‌ای داره، یه خاطره‌ای داره. به طور مثال یه دیوار خیلی بزرگی است که نمیخوام بگم تک تک اجزاش داستانش چیه، ولی دو تا همچین چیز زرد داره که توش امضای راب و رایانه. دیدین؟ رفتم کنار امضاشون ویدیو گرفتم. چه افتخاری. امضاشون رو میگرفتی میوردی. نبودن، متاسفانه خودشون اونجا نبودن. ببین جالبش چیه؟ جالبش اینه که ما حساب کردیم پیش خودمون، نمیتونی پیش بینی کنی تو کدوم بازی ها قراره بیان و این شانس رو بهت میده که هر لحظه ممکنه تو یکی از بازی ها بیان دیگه. یا صرفا دارم اینو میگم که خودم رو یه ذره مثلا خر کرده باشم بلا نسبت. اما یه چیز جالب دیگه که میخواستم تعریف کنم، یه بندی هست، یه بند در واقع محلی از مردم رکسم که میرن توی پابای مختلف آهنگ میسازن، آهنگ مینوازن. یه آهنگ نوشتن مخصوص این تیم که اسمش رو هم از اسم شو تلویزیونی که راب داشته در واقع الهام گرفتن و اسم آهنگ It's Always Sunny in Wrexham که توش تعریف میکنه داستان این که چقدر وضع خراب بوده توی این تیم، ولی خب راین و راب اومدن خریدن و ما تمام راه اون آهنگ رو گوش دادیم بدون وقفه. سرچ کنین، گوش کنین، خیلی بانمکه. و ما هم نمیتونیم بذاریم چون امکان داره کپی رایت بخوریم. شاید هم تونستیم بذاریم ولی ما فقط تعریف میکنیم. شنیدنش با خود شنونده ها. بله. خب دیگه نکته چی داره؟ نکته زیاد داره. یه 2-3 تاشو بگو دیگه. میخوام بگم بچه ها فکر نکنین که این مستند فقط واسه کساییه که فوتبالین و اهل فوتبالن و هیچ چیز دیگه ای نمیخوان. نه، خیلی چیزا داره برای ارائه. به طور مثال میاد دست میذاره روی ظریف‌ترین احساسات انسانی، مسائلی رو میکشه بیرون، باز میکنه که یه نگاه جدیدی شاید تو زندگی بهتون بده. ممکنه نگاه جدیدی هم نده ولی حسای خوبی توتون ایجاد کنه. به طور مثال یه خانومی بود، خانومیه که روی ویلچر میشینه و تمام این سالها داوطلبانه برای این تیم کار کرده که بتونه شرایطی رو فراهم کنه که کسایی که از نظر فیزیکی نیاز به کمک دارن بتونن بیان مسابقه ها رو ببینن. و یکی از قشنگترین صحنه ها برای من اون وقتی بود که باشگاه بهش گفت میخوایم استخدامت کنیم، تمام این کارهایی که این مدت مجانی کردی انجام بده، بیا در ازاش پول هم بگیر. و این آدم، این خانم شد سفیر این که بتونه باشگاه رو تا حدی که میتونه، تا حدی که در توانشونه یه کاری کنن که همه بتونن ازش بهره ببرن، چه کسایی که نیاز به کمک دارن، چه کسایی که ندارن. میخوام بگم از این اتفاقات ریز و درشت خیلی زیاد داره. یا مثلا یه اپیزود میره تعریف میکنه از اون فنی که اوتیزم داره، نیاز داره به یه شرایطی که یه ذره متفاوت تر باشه، اونم اندازه یه نفر دیگه که اوتیزم نداره فوتبال رو دوست داره، ولی خب نیاز داره یه کنجی باشه که یه ذره ساکت تر باشه، یه ذره هیاهوش کمتر باشه. نه فقط در مورد فنا، در مورد طرفدارا، ما اینا رو در مورد زندگی خود بازیکن‌های این تیم میشنویم، داستان‌های زندگیشون، بچه هاشون، همسراشون، چالش هایی که داشتن، خانوادهشون. انقدر خورده داستان توش زیاده که اصلا اگه بخوام بگم
اندازه خودش میتونیم بشینیم صحبت کنیم. شما فکر کنین سیزن 1 18 تا اپیزود داره، سیزن 2 15 تا اپیزود داره. من میتونم اندازه همه اینا بشینم صحبت کنم که ما اصلا به هیچ عنوان اونقدر زمان نداریم. خب گفتی همه نکاتشو؟ نه قطعا که نگفتم. یه کوچولو بگم بعد بریم جمع‌بندی. بعدم تازه یه دور ما میخوایم بریم آره، جمع‌بندی. آره. خب باش بگو. میخوام بگم بچه ها نگم اونو، نمیدونم، دارم فکر میکنم اسپویل میشه یا نمیشه. یه ذره سخت شد. میخوای یه لحظه با من مشورت کنی؟ آره بریم مشورت. ما صحبت کردیم دیدیم اسپویل میشه، نمیگم اونیو که میخواستم ما بگم. هم اصلا هشدار اکید اسپویل نمی کنیم دادیم. ما جدی میگیریم این قضیه رو. یعنی من گردنم بره اسپویلم نمیره. جمله غریبی گفتم. خب اونو دیدیم نمیتونیم بگیم، ولی به جاش یه چیز دیگه اشاره میکنم. به جاش یه چیز دیگر میتونیم اسپویل کنیم. نه اسپویل نمیکنم. به این اشاره کنم که ما کم کم میفهمیم که این شهر یک تیم فوتبال زنانی هم داره به همین اسم. با چالش های اونام آشنا میشیم. همسر راین رینولدز بلیک که از اول من منتظر بودم کی تو این برنامه میبینمش، سر کلش یک مقدار پیدا میشه اونجا و اونم یه داستانهای خاص خودشو داره، قشنگیای خاص خودشو داره. همین دیگه. دیدی این همه استرس داشتی؟ تموم شد واقعا؟ یعنی میتونیم الان بریم برای حکمش؟ بریم دیگه. بریم. خب خیلی نه چندان سریع رسیدیم به حکمش. اینقدرم حکمش آسونه. معلومه بله. خب بچه های عزیز، گله های توی خونه، حکمش اینجوریه که اگر به راین رینولدز علاقه دارین یا با راب مکلینی خیلی حال میکنین، اگر طرفدار فوتبالین و یا اگر میخواین مستندی ببینین که براتون دنیا داستان داشته باشه در دل خودش، ببینین. من لذت بردم از تماشاش. هر شب اومدم از سر کار خونه، حتی اون وقتایی که از خونه کار میکنم دارم یه ذره شلوغش میکنم، مثلا از اتاق این ور به اون اتاق من، به هر حال خسته نشستم، ذوق که میخوام بشینم ویلکام تو رکسن ببینم. بس که رابطه این دو مرد نازنین قشنگه، شوخیاشون، عشقی که به هم دیگه میدن، خجالت نمیکشن، دوست همن. این به اون میگه عاشقتم، اون یکی میگه وای قربونت برم چقدر خوشگلی. از تمام داستانایی که قلبمو یه جاهایی فشار میاره، احساساتی میشم، نمیتونم بهتون بگم. انقدر نکات مثبت این مستند زیاد داره. از این که فکر میکنم آیا واقعا انگار میشه یک بیزنس اخلاقی داشت، بیزنسی که فقط به خاطر پولسازی بهش نگاه نکنی، به این فکر کنی که همه کسایی که دخیلن حالشون خوب باشه و خوب بمونه. در حدی که فکر میکنم آیا کسی میتونه با این دو آدم کار بکنه توی این باشگاه و بعداً بیاد بیرون؟ مگه میشه یه جوری یه کاری کردن انگار همه خانوادن توی اون باشگاه؟ مطمئنم اگر کسی توی شرایطی بخواد این فضا رو ترک کنه، این میزان مثبت نگری، این همه عشق و علاقه به کار رو احتمالاً با خودش میبره و پخشش میکنه تو سطح دنیا. و دیگه چی بهتر از این؟ بله بسیار عالی. سوال $1,000,000: آیا این مستند حاضری دوباره ببینی؟ این مستند رو همین الان دوباره دیدم. یعنی یک بار. یعنی تو در واقع فعل بعله رو برای ما صرف کردی با عملت. آره، به طوری که میتونم بگم اپیزود 1 تا 5 رو تا الان 3 بار دیدم، با گروه های مختلفی هی نشستم. باز هم اگر کسی احتیاج داره که با من ببینه اعلام کنه، من حتما استقبال میکنم. بسیار عالی. یه چیز جالب میخوام بهت بگم. بگو. میخوام اندازه یه دونه نکته جا بذارم، اگر نکته از قلم افتاده بگی.
شرمندم میکنی، اصلا عادت ندارم به این آره. همه. فکر کنم این بیزنس اخلاقی و اینا رو که گفتم یه ذره جوگیر شدی، احساس کردی که حالا به هر حال مهم نیست چرا حالا تو گفتی. نیت خونی نکن که من آره، چرا دارم باش. این اجازه رو میدم، ولی واقعا نکته‌ای بوده که آره. توی یک کتگوری فکر میکنم سال 2023 5 تا جایزه امی برده. واقعا اینا- نکته مهمی هم بود. خوب شد مهم. که آره. این فرصت مهیا شد که بگی. بسیار عالی. حالا میخوایم بریم برای تکالیف هفته بعدی، اما قبل از اینکه برسیم به تکالیف هفته بعدی یه وله ببینیم. قبل از اون من یه تریبون رو میدی یه صحبتی با راین رینولد و راب مکلینی داشته باشم قبل وله؟ قبل وله. باش. اگر تو حوزه دیتا احتیاج دارین کسی رو برای تیمتون استخدام کنین، دیتا انجینیر، دیتا ساینتیست، من حاضرم جابجاشم و بیام رکسم زندگی کنم، با تشکر. کاملا از تریبونی که در اختیار بود سوء استفاده کردی. بریم وله رو ببینیم و بریم. He ordered a medium doner kebab, saving a tenner to pay for his cab. Sees no harm in jumping the queue, showing the owner his latest tattoo. A guy in his 40s was rolling a joint, pleased his team had rescued a point. A wicked deflection in time added on, could see in his eyes he was totally gone. Less than a mile from the center of town, a famous home stadium's crumbling down. No one's invested so much as a penny. Bring on the Deadpool and Rob McElhenney. Less than a mile from the center of town, a famous old stadium's crumbling down. No one's invested so much as a penny. Bring on the Deadpool and Rob McElhenney. از هفته بعدی برمیگردیم به روال عادی. یعنی یه سریال باید ببینی و یه دونه یوتیوب چنل. بله. سریالی که باید ببینی اسمش هست ریپلی. باشه. بازم مناسبه برای روی تامنیل. به خاطر کوتاهی. آره. و یوتیوب چنلی که باید ببینی هم بی ارتباط به این چیزایی که امروز صحبت کردی نیست. برای علاقمندان به فوتبال جزیره، متعلق به خانومیه به اسم استانت پگ، اگر درست گفته باشم دیگه، نمیدونم باشه. اسمشه، اسم چنلشه، اسم قطعا واقعیشه. اسمشی که نیست ولی اسم چرا چنلش. شاد باشه. به هر حال میریم میبینیم، تتوشو در میاریم میایم. آفرین. بچه ها مرسی که همراه ما بودین. تا هفته دیگه قسمت بعدی فوتبالی باشین.